سلام بینندگان عزیز، ساعت به وقتی پراگ 10 است. من میرزا نبی خالقزاد از قرارگاه مرکزی رادیو آزادی در پراگ برای شما سرخط موضوعهای برنامه اخبار آزادی را معرفی میکنم. برنامه ساعت رسا 5 به وقت دوشنبه در کانال آزاد ویدیو مستقیم نشر می شود و ثبتش را هم می توانید ببینید. خبری که همین حالا به دست ما رسید از افت قرب سامانه در برابر دلار آمریکایی آگاهی می‌دهد. بانک ملی تاجیکستان روز 20 مارس قرب سامانه را در برابر دلار آمریکایی یک بار پایین برد. تا کنون $1 آمریکایی بنابر قرب رسمی 9 سامانه و 70 درم بود و اکنون به 10 سامانه و 20 درم برابر شده است. بانک ملی روز 20 مارس قرب سامانه را یک بار 5% پایین آورده $1 را در سطح 10 سامانه و 20 درم قرار داد. به این ترتیب $100 آمریکایی حالا 1020 سامانه ارزش دارد. امروز فصل نوروز فرا رسید. قبلا شما را به این عید فیروز تبریک میگویم. امروز 20 مارس فرارسی عید نوروز است، اما به مثل گذشته ها آمادگی ها به تجلیل این جشن امسال پرشور و شوق نبود، البته با سبب‌های معلوم که مربوط است با بیماری کرونا ویروس. سازمان جهانی تندرستی به تاجیکستان توصیه داد که از برگزاری چاره‌بینی‌های عمومی و بزرگ خودداری ورزد. به فرق از دوشنبه و دیگر منطقه، مقامات در ولایت سوخ گروه‌های بزرگ خوانندگان مکتب‌های ولایت را به مارشروفکه نوروزی جلب کردند. قرار است جشن اساسی نوروز شام 22 مارس در خوجند برگزار شود. در آن بیش از 10,000 خواننده و دانشجو هنرنمایی خواهند کرد. در برنامه امروز از حال و هوای نوروزی در کشور برای شما معلومات می‌دهیم و خواهیم دید که در نوروز امسال ساکنان تاجیکستان چی آرزوها دارند. امروز پزشکان تاجیک با همتایان خود از کشورهای همسایه از جمله چین در رابطه با چاره‌های پیشگیری کننده از سرایت‌یابی به ویروس کووید 19 صحبت می‌کنند. این ملاقات به طور آنلاین برگزار می شود. در همین حال بیمارخانه استقلال در دوشنبه را برای حالت کرانتینی آماده کرده سالند، یعنی در صورت آشکار شدن گرفتاری به بیماری کووید 19 در میان ساکنان تاجیکستان بیماران را در این بیمارخانه جای خواهند کرد. جزئیات را در برنامه خبری به شما می رسانیم. منع ورود خارجیان به روسیه و با دستور آژانسی اویاسیون گراجانی تاجیکستان قطع شدن همه پروازهای بین المللی به تاجیکستان و برعکس صدها مهاجران را در فرودگاه‌های روسیه به کشورهای دیگر سرسان کرده است. سفارت روسیه در تاجیکستان در صحیفه‌اش خبر داده است شرکت هواپیمایی سامان ایر اجرای 2 پرواز را به خط سیر دوشنبه مسکو دوشنبه روز 20 مارس سال جاری ساعت 14:00 یعنی ساعت 2 و طبق نقشه پیشگی روز 21 مارس ساعت 12 اجرا می‌کند. همین گونه شرکت تاجیک ایر میگوید که شام امروز ساعت 18 هواپیمای این شرکت به مسکو پرواز می‌کند. اما به گفته مسئولین شرکت تاجیک ایر هواپیمای آنها به فرودگاه دمدیدوو پرواز می‌کند. معلومات بیشتر را در برنامه خبری منتظر باشید. روسیه بنابر خروج کرونا ویروس و پیش آمدن وضع فوق‌العاده اجازه داد که مهلت بود و باش شهروندان خارجی در قلمروش دراز کرده شود. وزارت کارهای داخلی روسیه روز 19 مارس خبر داد که به شهروندانی که به ویزا وارد روسیه شدند اجازه داده می شود بود و باششان را در قلمرو این کشور تمدید کنند، حتی اگر مهلت ثبت اقامت آنها به انجام رسیده باشد. جزئیات را 3 ساعت پس در اختیار شما می‌گذاریم. و یک خبر دیگر، دادگاه گارنیزون حربی شهر دوشنبه محافظ سابق رئیس پیشین اتحاد اپوزیسیون تاجیک، سابق رئیس کمیسیون آشتی ملی سعید عبدالله نوری را برای جنایت‌های 20 سال قبل صادر کردهش به 10 سال زندان محکوم کرده است. طبق یک منبع از دادگاه گارنیزون حربی دوشنبه میگوید محمد واریسوف، محافظ سابق سعید عبدالله نوری ساکن شهر دوشنبه، سال 2000 با اتومات کلاشنیکوف به یکی از فروشگاه‌های پیو واقع در کوچه دروژبا نارودوی دوشنبه حمله نموده با زوری 600,000 سامانه را از خود کرده است. پس از این عملش وی از صف نیروهای مسلح تاجیکستان رانده شد و خود او به خارج تاجیکستان فرار کرده است. دادگاه حربی میگوید در نسبت او با ماده 248 کودکس جنایی با جرم اوباشی پرونده باز نمود. پس از بازگشتش به تاجیکستان در ماه ینور سال روان بازداشت شد و برای 10 سال روانه زندان گردید. اما تا زمانی که این قضیه در دادگاه بررسی میشد نزدیکان محمدی واریسوف نظر خود را به مطبوعات بیان نداشتند. محمدی واریسوف در سال 1998 محافظ سعید عبدالله نوری منصوب شده بود. بینندگان ارجمند، این بود فشرده موضوعهای برنامه امروز. تا کم در 3 ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صفحه آزاد ویدیو در یوتیوب و صفحه رادیو آزادی در فیسبوک و ادنا کلاسیک همراهی کنید. نوروزتون مبارک باد.